در میان 7.5 میلیارد نفری که در روی زمین زندگی می کنند، تعداد بسیار کمی از اونها ویژگی‌های منحصر به فردی دارند. این ویژگی‌های جسمی رو تقریباً هیچ کسی بر روی این کره خاکی نداره و همه اونها رو از تمام مردم متمایز میکنه. آماده اید که غیر معمول ترین افراد روی زمین رو ببینید؟ بیایید با هم ببینیم. این گری ترنره، اما اکثر مردم رو با نام مرد الاستیک میشناسن. به خاطر کشیدگی پوستش رکورد جهانی رو در سال 1999 از آن خود کرد و تا کنون هیچ کس نتونسته اون رو بشکنه. احساس میکنید که کارش دردآوره، اما در واقع اون پوستش رو میتونه بدون درد کش بده. این ویژگی منحصر به فرد به خاطر سندرم شدید الرز-دنلوسه، یه اختلال ژنتیکی که میتونه ربات‌ها، اندام‌های داخلی و البته پوست رو تحت تاثیر قرار بده. در نتیجه به دلیل نقص کلاژن پوستش فوق‌العاده کشیده است. رودریگر هرناندز. میدونید که اونها در مورد پای بزرگ چی میگن؟ کفش بزرگ. دقیقاً کفش بزرگ. رودریگز هرناندز از ونزوئلا رکورد بزرگترین پا رو در یه آدم زنده داره. بزرگی پاش 16 اینچ و سایز کفشش 26ه. جای تعجب نیست که اون برای پیدا کردن کفش مناسب به دردسر بیفته. اون مجبور بود در دوران نوجوانی انتظار نداشتید در دنیای واقعی کسی رو با چنین بازوهایی ببینید، اما الان میتونید ببینید. ماتیاس شلیت یک نقص ژنتیکی نادر داره که باعث میشه استخوان بازوی راست اون 33% بزرگتر از بازوی چپ اون که طبیعیه باشه. مطمئناً هر کس که قدرت فوق‌العاده‌ای داره هدفی رو دنبال میکنه. تعجب نخواهید کرد اگه بدونید که ماتیاس بیش از 10 دهه مبارز بسیار حرفه‌ای و موفق در مسابقات مچ‌اندازی بوده، اما در حقیقت وقتی که اون میخواست کار خودش رو شروع کنه، چون وزن اون حتی به اندازه وزن متوسط شرکت کنندگان مسابقه مچ‌اندازی هم نبود، مورد تمسخر طرفداران این ورزش قرار گرفت. اون چه که رقباش نمیدونستند اینه که بیشترین وزن اون در بازوشه. به همین خاطر اکثر رقباش در مقابل اون فرصتی پیدا نمی‌کردند. جیفتب. احتمالاً مفیدترین ویژگی غیر معمول این لیست متعلق به جیفتبه. اون واقعاً دستای بسیار چشمگیری داره. در واقع بازوهاش هم بسیار بزرگ هستن. آخه برای چنین دستای بزرگی باید بازوها هم همینقدر بزرگ باشن. در واقع بازوهای او بسیار بزرگ هستند. آخه برای چنین دستای بزرگی باید بازوها هم همینقدر بزرگ باشند. از اینکه بدونید اون یه مچ‌انداز حرفه‌ای تعجب نخواهید کرد. صادقانه بگم اگه این ورزش رو نمی‌کرد، وقتش رو بیهوده تلف کرده بود. اون
برای استفاده از دستها و پاهای خودش باید اونها رو به اندازه یه توپ بسکتبال باز کنه که اندازه دور اون 19 اینچ میشه. به خاطر یه آسیب قدیمی اون فقط با بازوی چپش مسابقه میده. به نظر شما چه شرایط پزشکی باعث این اندام غول‌پیکر شده؟ پاسخ بسیار جالبی برای اون وجود داره. نه، اون فقط با این دستای بزرگش متولد شد و اونها همزمان با دیگر اندامش رشد کردند. بعضی از افراد فقط برای مشهور شدن متولد میشن. جیتی کسانجی ام جی. جیتی کسانجی ام جی اهل هنده و کوتاه‌ترین زن جهانه. برای اولین بار زمانی که 5 ساله بود فهمیدن که به طور طبیعی رشد نمیکنه. پزشکان متوجه شدن که اون یه نوع کوتولگی نادر داره به نام آکندروپلاسی. هرگز بیشتر از قد مشخصی رشد نخواهد کرد. اون در سن 15 سالگی اولین رکورد جهانی گینس رو به دلیل کوتاه‌ترین نوجوان به دست آورد. واقعاً کوچیک بود. در اون زمان اون فقط 9 پوند سنگین‌تر از هنگام تولدش بود. اون حالا رکورد جهانی گینس رو به خاطر کوتاه‌ترین زن با قد 2 فوت و 7 اینچ به دست آورد. درسته که زندگی برای اون همیشه آسون نیست و باید همه لباس‌ها، کفش‌ها و حتی بشقاب‌ها و کارت و چنگالش مخصوص اون ساخته بشه، اما اون به آرزوهاش که سفر کردن و داشتن نام خانوادگی بود رسید. سلطان گوسن. پاهای سلطان گوسن تنها بخشی از بدن اونه که در بزرگی رقیب داره. بلند قدترین مرد زنده رقبای بسیار کمی داره. اون یکی از تنها 10 مرد در طول تاریخ بشره که با اطمینان بیش از 8 فوت قد داره. اون در واقع 8 فوت و 2.5 اینچه، اما از همون ابتدا اینطور نبود. زمانی که به سن 10 سالگی رسید غده هیپوفیز بیش از حد ترشح شد و بدنش شروع به رشد کردن کرد. خوشبختانه شهرتش در رکوردهای جهانی باعث شد که جراحان به اون این نوید رو بدن که حاضرند به صورت رایگان برای نجات جونش تومور رو کاملا خارج کنن و این تنها چیزی نبود که باعث خوشحالی شد. اون همچنین آرزوی خودش رو برای عاشق شدن و ازدواج برآورده کرد و در نهایت تونست لباسی بپوشه که مناسب اون بود. آدریان لوئیس. من شرط می‌بندم که تقریباً همه حداقل یه نفر رو دیدن که نشون میده زبونش چقدر طولانیه، اما هیچ یک از این افراد نمیتونن آدریان لوئیس رو شکست بدن. اون فکر میکنه که ممکنه طولانی ترین زبان دنیا رو داشته باشه. حق با اونه. اندازش 4 اینچه. باور نکردنیه. دقیقاً چقدر طولش؟ کانال یوتیوب پر از کارهای شگفت‌انگیزه که میتونه با زبانش انجام بده. اون میتونه چونه، بینی و آرنج خودش رو لیس بزنه. زبونش به قدری طولانی بود که در مدرسه ابتدایی با استفاده از اون جلوی اذیت‌های قلدرها رو میگرفت. هیچ دلیل منطقی برای این ویژگی غیر طبیعی وجود نداره. من حدس میزنم اون فقط خوششانس بود. بایرون شلنکر. ما قبلا طولانی ترین زبان رو به شما نشون دادیم، اما گینس روش‌های مختلفی برای اندازه‌گیری چیزها داره. بایرون شلنکر طولانی ترین زبان رو نداره، اما زبان عریضی داره. من هرگز فکر نمی‌کردم این ویژگی جالب باشه. البته قبل از دیدن بایرون بود. عرضش 3.37 اینچه. باور نکردنیه. دخترش برای انجام یه پروژه مدرسه‌ای در کتاب گینس جستجو می‌کرد که این ویژگی پدرش رو کشف کرد. اون در کتاب گینس رکورد 3.1 اینچ رو دید و مطمئن بود که میتونه اون رو شکست بده. حق با اون بود و چندی نگذشت که عنوان رو از آن خودش کرد. دخترش رو که پروژه مدرسه رو انجام میداد رو به خاطر دارید؟ اون سیبیه که خیلی دور از درخت نیفتاد. دخترش هم عریض‌ترین زبان زن جهان رو به اندازه 2.89 اینچ داره. تقریباً به همون اندازه زبان پدرش. زبان اون هم چشمگیر بود. آیزاک جانسون. آیزاک جانسون از مینسوتا به نظر میرسه نوجوان عادیه، درست تا لحظه‌ای که دهان خودش رو باز میکنه. اون رکورد بزرگترین دهان دنیا رو در گینس از آن خودش کرد. این شوخی نیست. اون میتونه دهان خودش رو بسیار عریض باز کنه. اکثر مردم فرض میکنن که اونها در حال مشاهده تصاویر اصلاح شده CGI هستند. واقعاً چقدر پهنه. 3.67 اینچ. جدی میگم. یه خطکش به دستتون بگیرید و ببینید دهن شما چقدر باز میشه و یه مقایسه بکنید. ممنون که تا انتها با ما بودید. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و برای حمایت از ما ویدیو رو لایک کنید. خدا نگهدار.